و تواصوا بالحق یعنی که یکدیگر را به حق وصیت کنن، یکدیگر را به حقانیت اهل بیت وصیت کنن. هر چی که حق است او را باید متوجه شون و یکدیگه خود او حق را باید برسندن. لازمه ازی که انسان ها یکدیگه خود به حق تلقین کنه و تواصل یعنی یکدیگر را به حق که است میخواه که توصیه کنه. معنیش میگه که اول مرحله باید انسان خودشی به حق آگاه باشه، حق را باید بفهمه. علی مع الحق و الحق مع علی، باید بفهمه که حق همراه علی، علی همراه حق است. تب عمق ازی مطلب را که فهمید بور یک دیگه خورم نصیحت کنن، واعظ و نصیحت کنن و دو طرفه باشه که به حق تلقین کنن. حق یعنی که یک کسی را مینگرنی که برای رضای پروردگار عالم درو کار دینی را انجام میده، کار الهی را انجام میده، کار مردمی را انجام میده، مینگرنی که خالصتا لله انجام میده، اونجی باید دیگران را وادار کنی به طرف ازی که بوره او شخص را پشتبان ازو باشه، نه ای که او را از صحنه دور کنه. موها معمولا چون بعضی از افرادها مینگرنه انسان در زندگی اجتماعی خو در کارهای اجتماعی یک فردی را که با تقوا هسته، یک فردی را که با اخلاص هسته، یک فردی که مینگنی خالصتا لله برای خدا کار مونن و حق هسته در صحنه حق در او قدم میله، مو بجای او فرد را پوش کنیم، او فرد را پشتبانیش جور شونیم. به خاطر ازی که کد هوا و هوس خو مبتلا هستیم، در هوا و هوس مبتلا هستیم، در خودغرضی ها مبتلا هستیم. از زن من برادران من، مو او نفر نمیلی کار کنه، او نفر نمیلی که بوره جلو بوره و کار مردمی را پیش ببره. در زمان ابو عبدالله علیه السلام همی بود که حق محض نایب خداوند متعال جانشین پروردگار عالم در روی زمین امام حسین علیه السلام بود که در مختلف مراحل زندگی رسول گرامی اسلام امام علی علیه السلام فضیلت امام حسین علیه السلام را بیان کرد، فضیلت امام حسن علیه السلام را بیان کرد. گفت اگر علی مع الحق و الحق مع علی، معنای ازی نیه فقط علی امرای حق است و حق امرای علی است، بلکه حق امرای حسین علیه السلام هم هست و حسین همراه حق است. امام مجتبی هم همیتر، دیگه امام های ازموم همیتر، اونها هم حق است، امراه حق است، بلکه خودونشی عین حق است که از ما باید ساعت بدی و اونها را ما باید بری تعلیماتشی عمل کنی. لیکن مودیدی در اون زمان مردم ای حق را نشناختن. وقتی حق را نشناختن که کجای دیگه خود به حق تلقین کنن. مرحله اول باید حق را بشناسن، مرحله اول باید امام وقت خود باید بشناسه که حق محض بودن، حق محض بودن. حق خلافت به امام علی علیه السلام بود، مربوط به ازو بود، متعلق به امام بود. مردم او حق را از گشی گرفت. چرا؟ چون که حق را نفهمیدن و وقتی حق را نفهمیدن در خلاف امام علی ساده شدن و اونجی امادن و تواصوا بالباطل کردن بجای و تواصوا بالحق، دیگه خورا توصیه به باطل کردن. البته متوجه را شدن، خیال میکردن که ما در مقابل ما حق هستیم. یکی از مصیبت های جامعه اسلامی و مابین بعضی از افرادهای مذهبی امی است عزیزان من که دیگه خورا اینها بایی که در باطل است اینها حق خیال مونن و وای از روزی که انسان ها در جبهه باطل قرار بگیره و در جبهه گناه قرار بگیره، در جبهه ریاکاری قرار بگیره و در جبهه تکبر قرار بگیره، نمایش قرار بگیره، ظاهر سازی قرار بگیره، اون جبهه بگه ما در صحنه حق استم، ما حق استم و دیگرم توصیه بیزی کنه که همرا همراهی کنین که ما چون ما در حق استم. ای خطرناکتر است. لذا قرآن که میگه تواصوا بالحق، یک دیگر را تواصل یعنی دو طرفه است. یک دیگر را اگر شما میگه توصیه های یک دیگه خود توصیه کنین به حق، مرحله اول از که پیش یک ایه مقدمه از ایه که انسان حق را باید بشناسه. برای از که انسان حق را بشناسه باید متوجه شون عزیزان من، برادران من، تعلیمات خود اضافه کنه نسبت به اهل بیت علیهم السلام، دقیق معرفت پیدا کنه. دشمن های وقت خود را باید بشناسه، چی در میدان سیاسی باشه، چی در میدان اقتصادی باشه، چی در کارهای فرهنگی باشه عزیزان من، برادران من. تب جا که میتونه اینها یک دیگه خود به حق تلقین کنه
و الا اگر انسان در جهل مرکب گرفتار شد، یعنی که در جبهه باطل است، در جبهه باطل است و خود که اگر انسان کم توجه کنه طرف شی میگنه که استر تا پای شی در باطل غرق است، در گناه غرق است، در ریاکاری غرق است. اون جزانی من برادران من، امی شخصی که در باطل و ریاکاری حتی در کارهای مذهبی ریاکار است، باطل است، ای خود اگر حق خیال کت و باطل بودن خود خبر نباشه که خبر نباشه، این مگه جهلی مرکب و وی خطرناکتر است. من چندین بار در خدمت مؤمنین و مؤمنات در مختلف جاها ما امیر عرض کردم که انسان اگر در جهل مرکب گرفتار شد، باطل بودن خو خبر نباشه و این خبر بودن خورم خبر نباشه، این مگه جهلی مرکب، بس از بعد بگه ما در حق استم، این مگه جهلی مرکب و این خطرناکتره. و اکثری از مذهبی ها، افرادهای مذهبی، اونایی که در صحنه پیش هستند، در ریاکاری به خدا قسم در ریاکاری مبتلا هست، او را متوجه نیستند. خیال من ما در صحنه حق استم، ما در صحنه حق استم، او در صحنه حق نیه، او در صحنه باطل است. لذا وقتی در صحنه باطل بود بس خود حق خیال کرد، دیگران طرف کارهای است، خود کارهای فرهنگی است، خود دعوت میده. وقتی طرف کارهای فرهنگی است خود دعوت داد، وقتی طرف کارهای اجتماعی است خود سیاسی است خود دعوت داد. حتی که در میدان باطل است اونجی مشکلات اجتماعی برای یک ملت، مشکلات فردی و سیاسی و فرهنگی برای یک ملت ایجاد میشنه. و امروز مومن گنیزانی من سردمداران ازمو، سربراهان ازمو، او حقانیت را که با عبدالله علیه السلام داشت، اگر از او باید اینا درس میگرفتن، اگر اونا رو متوجه میشدن، امروز مسائل مردمی ازمو، مسائل قومی ازمو، مسائل اجتماعی ازمو، فرهنگی و سیاسی ازمو، ایتا که در بدری و بسری اگر مو بود که هسته نمو بودک. کاش یک لحظه یک قطره از باطل بودن خو افرادها متوجه شونه که در صحنه باطل بودن. عمر سعد از جهل مرکب ازنا، از جهالت ازنا استفاده کرد. یزید از جهل مرکب ازنا استفاده کردن، گفتن شما در حق هستین. چون امام حسین علیه السلام خلاف خلیفه مسلمین بال شده، از این خاطر باید خلاف یزبورین آواز بلند کنین و او را فجیع ترین حالت او را به شهادت برسندنین که در خدمت شما عزیزان و سروران گرامی ما گفتم یتقربون بدمه، از توسط دم و خون ابو عبدالله علیه السلام میخواستن تقربی پروردگار عالم را حاصل کنن. این مگه جهل مرکب، این مگه در صحنه باطل قرار گرفتن لکن خود حق خیال کردن و این خطرناک، بسیار خطرناک. یک انسان در صحنه باطل قرار میگیره لیکن ساتھ متوجه میشه که ما در صحنه باطل است. مانند حضرت حور علیه السلام، حضرت حور رحمت الله علیه رضوان الله تعالی علیه در صحنه باطل بود، آور برای امام حسین علیه السلام بند کرد، راه امام حسین علیه السلام را می حور بند کرد، لکن در یک جای قرار گرفت، فکر کرد، تفکر کرد، گفت نه ما در صحنه باطل استم، ما در صحنه حق نیستم. صحنه باطل بودن خود را آگاه شد، حق را فهمید که حق به طرف امام حسین است، حق به طرف فوج عمر سعد نیست، حق به طرف فوج و ارتش شام و یزید نیست. در روز عاشورا آمد به طرف امام حسین علیه السلام، فرزند خورم آورد، غلام خورم آورد، توصیه کرد دیگران به طرف حق. از زن من بعض روایات میگه که چندین نفر را از بنی فوج اشقیا آورد امام حضرت حر رضوان الله تعالی علیه. لذا در مرحله و تواصل بالحق مو متوجه باشیم که حق کجای اول. اگر ما معرفت حسین علیه السلام را، امام را ما نفهمم، اونجا ما نمیتونم برای ازی ایسایی از آیه و تواصل بالحق ما عمل کنم. از زانی من برادران من، خداوند متعال دسته های از مو شما را بگیره و مو شما را بصیرت بیده و مو شما را آگاه کنه که مو جاهل هستیم، یعنی نسبت به جهالت از مو را آگاهی بیده. وای از روزی که ما در تکبر مبتلا باشم، تکبر خود ما خبر نباشم. وای از روزی که ما در
ریاکاری مبتلا باشم، ما ریاکاری خود را متوجه نشم. وای از روزی که ما در چغلخوری مبتلا باشم، خانه ها را تباه و برباد منم درو، خیال منم که ما خانه ها را درو منشی آشتی میدم. نه زنی من این خطرناکتره. و واقعا اللهم لا تکلنی الی نفسی طرفة عین ابدا. یک لحظه مورد خود از خود مواده یعنی واگذار مکو پروردگار علم. چرا؟ اگر ما در خود واگذار شدم، در صحنه باطل ما قرار بگیرم، در صحنه گناه قرار بگیرم، در صحنه ریاکاری قرار بگیرم، در کارهای ما اخلاص نباشه، در کارهای ما فقط ظاهر سازی باشه، ما مردم را درو گمراه کنم و مردم را نام و نمود برای نام و نمود برای مشهوریت و معروف شدن ما کارهای حتی مذهبی خو انجام بدم، حتی خانه خو مجلس که ما برگزار کنم برای اینکه نمود دنیا را ما نشون بدم، رشته دارها و فامیل ها را ما نشون بدم، مدعا کنی که زی مورزی پیش خدا تو مور جمع کو، از او پیش خدا مور جمع کو. جهالت نسبت به کارهای خوب بسیار خطرناک. دنیا و دنیا پرستی باید در مقابل امام وقت استعاده شنم. ای از او جهالت هم خطرناک تر است. آگایا لیکن بعضم نمایه به طرف جبهه حق، طرف جبهه حق نمایه. بعض انسان ها انسان مینگرنه منی سوسایتی خو، منی جامعه خو که درو فساد میندازه، درو شر میندازه، درو از خاطر هوا و هوس های خو، از خاطر جاه و مقام های خو، از خاطر اقتدار اونجی بعضم که است مایا مردم میخواه لیج کنه، مردم میخواه راهنمایی کنه به طرف جبهه باطل، از قصد مبره به طرف جبهه باطل. یک است که در جهالت گرفتار است، یک وقت است انسان در گناه مبتلا هست، یک وقت است انسان در معصیت مبتلا هست. از معصیت بودن خو اطلاع نداره، لیکن بعض انسان ها رو میره طرف از خود خو ناخواسته طرف از خود خو میره. یک وقت است یزید، معاویه، شمر اینها آگاه بودن که ما در جبهه باطل است، بعض انسان ها رو طرف باطل دعوت میدادن. عموم جامعه اسلامی از خود خو امروز امت رسول خدا رو میگنی دمزی مصیبت امروز هم گرفتار است و اگر در ازی سچویشن و در ازی مسئله گرفتار بودن میگنی مشکلات من جامعه پیدا میشه، از هر جهت، از هر پهلو، از هر جانبی برای یک قوم مشکلات ایجاد میشه. و وای از اون روزی که عوام متوجه شونه که سربرای از من، لیدر از من مثال که تو پر شراب خور است، فتنه انگیز است، شرمنده زده رو، اتفاق و اتحاد و اتفاق از بین قوم در مبرز برای از بین جامعه در مبرز بازم بر دنبال زو ای واویلای واقع نسبت به اعمال خو، نسبت به کردار خو، نسبت به افعال خو، نسبت به کارهای مذهبی خو در جبهه باطل قرار گرفتیم، در جبهه گناه قرار گرفتیم، در جبهه ریاکاری گرفتار هستیم. بازم مردم به طرف از خود خوی کنیم. ما امروز نیاز داریم با آب زلال محاسبه خو کنیم.